امروز دوم ماه شوال المکرم 21 سالگرد ارتحال مجدد ثانی مرحوم حضرت آیت الله العظمی سید محمد حسینی شیرازی رحمت الله علیه ملقب به سلطان المؤلفین و نابغه قرن بیستم در تألیف است. ایشان فرزند برومند مرجع علی قدر مرحوم حضرت آیت الله العظمی میرزا مهدی شیرازی و برادر بزرگ مرجع جهان تشیع حضرت آیت الله العظمی سید صادق حسینی شیرازی دام ذله بودند. حضرت آیت الله العظمی سید محمد حسینی شیرازی قدس سره در طول عمر 75 سال عمر با برکتشان بیش از 1250 عنوان کتاب در مسائل مختلف فقه، اصول، حدیث، رجال، کلام، منطق، سیاست، اقتصاد، حقوق، الهیات، طب و نجوم به دو زبان عربی و فارسی تألیف کرد. حضرت آیت الله العظمی سید محمد حسینی شیرازی قدس سره در سال 2000 میلادی لقب سلطان المؤلفین را از کانون نویسندگان کشورهای عربی دریافت کرد. به همین مناسبت گفتگوی دارم با حجت الاسلام و المسلمین سید هاشم خاتمی محقق و گردآورنده موسوعه الفقه مرحوم آیت الله العظمی سید محمد شیرازی. سلام علیکم، وقت شما به خیر، انشالله که موفق و معید باشید. در خدمتم. شما مهمترین فعالیت های حضرت آیت الله العظمی سید محمد شیرازی را چه میدانید؟ من هم ضمن عرض تسلیت سالگرد رحلت مرحوم آیت الله العظمی شیرازی قدس سره به عرض میرسونم که از مهمترین دستاوردهای عمر بابرکت اون مرحوم میشه به سه امر اشاره نمود. کتابهای بسیاری که ایشون در موضوعات مختلف نگارش کردن که اونها رو میشه به دو بخش حوزوی و اجتماعی تقسیم نمود. در بخش حوزوی ایشون کتابهای در زمینه فقه، اصول، منطق، بلاغت، صرف و نحو و دیگر علوم حوزوی نگارش نمودن که تا به امروز مورد استفاده طلاب حوزه‌های علمیه و اساتید میباشه که از اونها میشه به دوره موسوعه الفقه که همون دایره المعارف فقه باشه اشاره نمود که تا به حال 160 مجلد اون به چاپ رسیده و مخطوطات دیگری از این موسوعه در مسیر تدوین و چاپ هست. البته این دایره المعارف چون دارای مباحث حوزوی است کمتر مورد استفاده عموم مردم قرار میگیره، لذا من تصمیم گرفتم که اون رو به صورت آکادمیک و قابل استفاده فرهیختگان جامعه درارم که در ضمن 160 هزار مسئله تدوین و نگارش شده و امیدوارم که به چاپ برسه و مورد استفاده عموم قرار بگیره. و در بخش موضوعات اخلاقی، اجتماعی، سیاسی هم ایشون بیش از 1000 کتاب به رشته تحریر در آوردن که به زبانهای مختلف ترجمه و در دسترس عموم قرار گرفت. خب این اولین امری بود که مربوط به حوزه های علمیه بود. دومین امری که ایشون خیلی روی اون پافشاری داشتن تأسیس و تشویق به احداث مساجد حسینی ها و مؤسسات مختلف در شهرهای ایران، عراق، کویت، هند، پاکستان، افغانستان و دیگر کشورهای عربی، استرالیا، اروپا، آمریکا و کانادا میتونیم به اون اشاره بکنیم که مورد استفاده عموم در خاورمیانه و مهاجرین در کشورهای مختلف دنیا میباشه. و سومین امر هم که به نظر من اهمیت والایی داره تربیت شاگردان بسیاری است که ایشون در سلک روحانی، دانشجو و کاسب انجام دادن که هر یک از این عزیزان امروز ضمن اداره و خدمات اجتماعی در سراسر دنیا به تربیت جوانان و کمک به مؤمنین مشغول هستند. این سه امری است که من میتونم در رابطه با فعالیت‌های مهم ایشون به اون اشاره بکنم.
معروف است که مرحوم آیت الله العظما سید محمد شیرازی جلوتر از زمان بودند. توصیه به تأسیس شبکه ماهواره از این قبیل موارد است. در این زمینه که نمونه های فراوانی هم در بزرگ مرجع جهان تشیع آیت الله العظما سید صادق حسینی شیرازی دامز له وجود دارد. کمی برای بیننده های ما توضیح دهید. خب در اون زمانی که مردم اطلاع چندانی از شبکه‌های ماهواره‌ای نداشتند، ایشان مرتب به مراجع اعزام تقلید تجار و دست‌اندرکاران حوزوی تشویق می‌کردن اونها رو که شبکه رادیویی و ماهواره‌ای تأسیس کنند و عقیده ایشون این بود که با همون وسیله‌ای که امروز غرب روی جوان‌ها اثر سلبی می‌ذاره، با همون وسیله باید معارف خداوند و اهل بیت علیهم السلام رو ما در دنیا نشر بدیم. و دائما به این حدیث از حضرت امام رضا علیه السلام اشاره می‌فرمودن که رحمت خدا بر کسی باد که دین و ولایت ما رو زنده نگه داره. به حضرت عرض کردن که چگونه امر شما رو ما زنده نگه بکنیم و زنده نگه داریم؟ حضرت فرمودن علوم ما رو یاد بگیرید، به مردم یاد بدید، زیرا مردم اگر حسن و حقایق کلام ما رو بدونن قطعا از ما پیروی خواهند کرد. خب حالا امروز با وجود هزاران شبکه ماهواره‌ای که در دنیا وجود داره که در راه باطل و فساد فعال هستند، مؤمنین باید احساس مسئولیت کنند و هر یک به سهم خود در نشر علوم و فضائل و دستورات دین مبین اسلام کوشا باشند که پیامبر عظیم الشان اسلام صلی الله علیه و آله در این مورد به امیر المؤمنین حضرت علی علیه السلام فرمودند: ای علی، با هیچ کس جنگ نکن تا اینکه او را به اسلام دعوت کنی، و به خدا سوگند اگر یک نفر به دست تو هدایت بشه، برای تو بهتر از اون چیزی است که خورشید بر آن میتابه در حالی که ولایت تو رو پذیرفته باشه. خب این دیگه حجت رو حضرت بر ما تمام کردند که با اخلاق خوب و بدور از عنف ما مردم رو به دین مبین اسلام و اهل بیت عصمت و طهارت دعوت کنیم. ممنون از اینکه تماس گرفتی. دعاگوتون در مشهد مقدس هستم. ممنونم جناب حجت الاسلام و المسلمین سید هاشم خاتمی از ایران شهر مقدس مشهد با ما همراه بودند.